به آفتاب سلامی دوباره خواهم داد، به جویبار که در من جاری بود، به ابرها که فکرهای طویلم بودند، رشد دردناک سپیدارهای باغ که با من از فصلهای خشک گذر می کردند، به دسته های کلاغان که عطر مزرعه های شبانه را برای من به هدیه می آورند، به مادرم که در آینه زندگی می کرد و شکل پیری من بود، و به زمین که شهوت تکرار من درون ملتهبش را از تخمه های سبز میان باشت. سلامی دوباره خواهم داد. میایم با گیسویم، دامه بوهای زیر خاک، با چشم‌هام، تجربه های غلیظ تاریکی، با بوته ها که چیدم از بیشه های آن سوی دیوار. میایم و آستانه پر از عشق می شود و من در آستانه به آنها که دوست می دارند، دختری که هنوز آنجا در آستانه پر عشق ایستاده، سلامی دوباره خواهم داد.